مقبره تخریب شده ای که شما در تصویر میبینید مقبره قهرمان ملی احمد شاه مسعود رحمت الله علیه است. یک تعداد هویت فروشان، ناموس فروشان از ولایت پنجشیر به نام جنرال جرأت طاقت، عبدالحمید خراسانی و سایری کسایی که با هی علاقات مرموز همکاری کردند، طالبها موفق شدند وارد پنجشیر شوند. در پنجشیر هیچ گونه مقاومت در مقابل تروریستان صورت نگرفت. در حالی که طالب بدون جنگ پنجشیر را تصرف میکنه، باز هم قرارش نمیگیره با کسی که همیشه در راه آزادی، تمامیت ارضی، نوامیس ملی مبارزه کرد به نام احمد شاه مسعود رحمت الله علیه. بالای مقبره موصوف رفته این وضعیت را میاندازند. لکه ننگ و تاریخ برای کسایی است که برای طالب همکار شدند و طالب خواه را وارد پنجشیر ساختند. هموطنان، شما ببینید، قضاوت کنید کجاست کسایی که شعار می دادند بالای اطلاعات ما باور داشته باشید. امرالله صالح نه تنها نتانست که از افغانستان حمایت درست کنه، بلکه خانیش که زادگاهش ولایت پنجشیر بود او را هم به خوابگاه و بستر مسئول تروریسم بین المللی خصوصا آیسای قرار داشت. جنرال جرأت که سالها در پنجشیر به نفع آیسای پاکستان کار کرد، امرالله صالح بدونی درن، بدونی ای که بتانه خانه خودش مسئول بسازه، به صفت نماینده تاجک ها در پست معاونیت ریاست جمهوری افغانستان قرار گرفته بود. گویا میتانه از حق و حقوق مردم خصوصا تاجکای افغانستان نمایندگی کنند. نه تنها نتانست که در دولت حکومت آقای غنی از مجاهدین و آدرس جبهه مقاومت ملی مردم افغانستان حمایت یا پشتیبانی داشته باشه، خودش هم در دامن فاشیسم افغانستان سقوط کرد. یک بار آمد در حرفهایش صحبت کرد که گویا جمعیتی تو پاتدی افغانی تو ده. یک بار گفت که جمعیتی ها ختم شد، صرف کسی مان که افغان ها است. بار دیگه قرارش نگرفت، اشرف غنی پلیدترین و منفورترین انسان را بلند کرد، گفت ای قهرمان ملی احمد شاه مسعود ثانی است. ما و شما دیدیم که چگونه اشرف غنی با 169 میلیون دلار از افغانستان فرار کرد. احمد شاه مسعود فرار در شأنش نبود. و چیزی دیگه از این کرده جالبتری است که به خاطر خوش ساختن فاشیسم افغانستان در ولایت خوست رفت و گفت که پدر کلانی از اینا جنابشان از قوم مهمن در پنجشیر است. نتیجه این همه دنکجی های امرالله صالح باعث از این شد که داخل پنجشیر آیسای کار بکنه و جنرال جرأت و امثال کسایی که در پنجشیر بودن پنجشیری بودن و از پنجشیر است زمینه ای خوب رشد آیسای در پنجشیر مساید زن. شما ببینین وقتی فرزند قهرمان ملی احمد شاه مسعود میخواید بر علی طالب مقاومت کنه، آقای جنرال جرأت و فرزندایش در داخل پنجشیر پرچم طالب را بلند کردند. در حالی که از تمام نقاط افغانستان مجاهدین و آزادگانی که بر علیه تروریسم بین المللی مبارزه میکنند در پنجشیر حضور داشتند. اگر مسئله جنرال جرأت نبود و همکاری خود پنجشیری ها برای طالب نمیشد، هیچگاه طالب ها موفق نمیشدند وارد پنجشیر شوند به این زودی ها. بنان دژی که یکی از اوصافشی بود که تسخیر ناپذیر است، بسیار آسان بدون کدام مقاومت، بدون کدام تلفات برای طالب ها تسلیم داده میشن. و طالب های هم که بدون جنگ وارد پنجشیر میشن، اولین کارشی است که میرن مقبره قهرمان ملی احمد شاه مسعود را تخریب میکنن. کسایی که لاف از این میزد که رهرب مکتب احمد شاه مسعود است، طالب ها را آوردن با پنجابی ها بالای ناموسشان. آلی چی پیامی دارن برای مردم افغانستان؟ ما بارها آمدم گفتم که در داخل پنجشیر یک احمد شاه مسعود بود که بعدها فرزندش قامت بلند کردن.
بقیه پنشیری ها به خاطر سرمایه ایشان، به خاطر پولشان، به خاطر دارایی های منقول و غیر منقول که از آدرس بیت المال و دست آوردن، می خواهند هور در چنگالشان داشته باشند. از عزتشان، از شرفشان، از ناموسشان، همه چیزشان گذشته. نفرین خدا بر کسایی که معاملگر هستند، دیوس هستند و تاریخ افغانستان ایجگاه تحویلدهی پنجشیر را برای پنجابی ها فراموش نخواهد کرد. جهت اطلاع